فصل 2 قسمت 4 حسادت. روباه غمگین بود، همینطوری که گیج و عصبانی در دل شب در صحرا میچرخید. بلند بلند با خودش حرف میزد. من اجازه نمیدم که اون به خاطر یک گل مسخره خودشو به درد سر بندازه. زمینو با این همه زیباییاش ترک کنه و به اون سیاره متروک و خسته کننده برگرده تا برای همیشه از یه موجود بی‌خاصیت مراقبت کنه. من مطمئنم که هیچ کس به اندازه من اونو دوست نداره. آخه اون گل بی‌خاصیت چی داره که من ندارم؟ هیچ معلوم نیست که اون دنبال چیه. به زمین اومده که دوست پیدا کنه و بعدش بذاره بره. یعنی این منصفانه است. حالا من باید چی کار کنم؟ چجوری از رفتن منصرفش کنم؟ اگه اینجا بمونه همیشه فکرش درگیر اون گل میمونه و منو مقصر میدونه. نه، برام مهم نیست. اون به گلش دل خوشه، ولی من چی؟ من تا ابد غمگین خواهم بود. روباه فراموش کرده بود که روی زمین ابدیتی در کار نیست. تنها عشق و صداقته که موندگاره. علاقه و وابستگی اون به شاز کوچولو باعث شده بود که خیلی چیزا رو نادیده بگیره. مثلا فراموش کرده بود که شاز کوچولو تو سیاره خودش میتونست همیشه یک کودک معصوم باقی بمونه و نیازهای اون هم به همین اندازه کوچیک و کودکانه باقی میموندند. در صورتی که روی زمین روند رشد و پیری در انتظار او بود و دیر یا زود دنیای آدم بزرگها اونو درگیر خودش میکرد.